من نمیتونم اینجا بمونم چون دیرم میشه. باید برگردم زودتر. رافع، دخترم به داداشت زنگ بزن، بهش بگو سری خودشو برسون. چشم مامان. لازم نیست خاله. مامانم اومده که منو با خودش ببره و برای رفتن با مامانم من به اجازه کسی نیازی ندارم. در ضمن من نیومدم اینجا که برای همیشه بمونم. یه روز بالاخره باید میرفتم. فقط یه طوفان بود که منو با خودش اینجا آورد. طوفان فقط تباهی میاره، اما بعد از رفتنش میشه دوباره خونه رو ساخت. همینجوری بعد از رفتن منم همه چی درست میشه.